سوریه اوت دریا که دولت سوریه حمله شیمیایی به حامی دمشق را در تاریخ 21 آگوست انجام داده است. دولت جمهوری کره نگرانی عمیق و خشم خود را از گزارش استفاده از سلاح‌های شیمیایی در سوریه اعلام کرده. دولت جمهوری کره چنین عمل شنیع با بیان جنایت علیه بشریت را به شدت و از محکوم میکند و قویاً بر این باور است که استفاده کنندگان از سلاح‌های شیمیایی در سوریه باید پاسخگو باشند. همچنین جمهوری کره به عنوان یک عضو مسئول جامعه بین‌المللی و یک عضو کنوانسیون سلاح‌های شیمیایی به پیوستن به تلاش‌های بین‌المللی برای منع استفاده و حذف سلاح‌های شیمیایی نه تنها در سوریه بلکه در سراسر جهان ادامه خواهد داشت. دولت جمهوری کره از بیانیه جدید خود سازمان ملل متحد در تأکید مجدد برای بازرسی کامل وضعیت و موجودی سلاح‌های کشتار جنگی حمایت می‌کند. این بازرسی باید به سرعت و به صورت جامع انجام شود و تمام اتهامات جدی در مورد استفاده از سلاح‌های شیمیایی در سوریه رسیدگی شود و بر این مسئله تأکید شود که هر گونه استفاده از سلاح‌های شیمیایی تحت هر شرایطی نقض قانون بین‌المللی بشردوستانه است. دولت جمهوری کره مصرانه از تمام طرف‌های بی‌ربط می‌خواهد که با سازمان ملل برای معمولیت بررسی استفاده از سلاح‌های شیمیایی در سوریه همکاری کامل نمایند و دسترسی نامحدود به تمام سایت‌های استفاده از سلاح‌های شیمیایی در سوریه فراهم شود. دولت کره جنوبی معتقد است که بحران کنونی سوریه تنها از طریق راه حل دیپلماتیک و گفتگو و کنار گذاشتن هر گونه سلاح به ویژه سلاح‌های کشتار جمعی و شیمیایی قابل حل خواهد بود و وظیفه اعضای شورای امنیت و به ویژه دبیر کل سازمان ملل متحد اجماع برای کمک به دستیابی به سوریه عاری از سلاح شیمیایی جنگ و کشتار است و در همین راستا توافق اخیر دولت‌های آمریکا و روسیه می‌تواند بسیار مؤثر باشد. کره جنوبی آمادگی خود جهت ارسال غذا و دارو و همچنین عقد تفاهم‌نامه برای کمک‌های مالی و بهداشتی به کشورهای همسایه در استان پناهندگان را اعلام نمود. حال که بر اساس آخرین اظهارات دبیرکل سازمان ملل استفاده از واژه تاریخ مسلح